سریال استار وارز اسکلتون کرو یه سریال علمی تخیلی و ماجراجوییه که در دنیای جنگ ستارگان جریان و اولین بار در 2 دسامبر 2024 منتشر شده. داستان این سریال در دوران پس از فیلم بازگشت جدی رخ میده و ماجرای 4 کودک رو از یه سیاره دورافتاده روایت میکنه. این کودکان پس از کشف شیء مرموز به طور ناخواسته در کهکشان گم میشن و سفری پرماجرا رو برای بازگشت به خانه آغاز میکنن. در این بین یک شخصیت هم با اونا همراه میشه و به اونا کمک میکنه. بازیگرای نوجوان سریال نقش ماجراجویان کوچک رو بر عهده دارن و ماجراهای پر از هیجان رو به تصویر میکشن. این سریال در 8 قسمت تولید شده و 2 قسمت اول اون در روز نخست انتشار پخش شد. قسمت‌های بعدی به صورت هفتگی تا 14 ژانویه 2025 منتشر میشن. این مجموعه با الهام از فیلم‌های ماجراجویانه دهه 80 میلادی حال و هوای نوستالژیک داره و تلاش میکنه روح آثار کلاسیک ماجراجویی رو زنده کنه. این سریال تونسته ترکیبی جذاب از دنیای جنگ ستارگان و سبک ماجراجویی نوجوانانه رو ارائه بده که برای مخاطبان مختلف جذابیت داره.